مدیر داره میاد، جمعش کن. مدیر اومد. صبح بخیر خانم. دوبله شده دا استودیو جی. پسرم یا خدا. صبح بخیر خانم. موهات یکم زیادی بلند نیست؟ خانم نتونستم برم آرایشگاه، فردا حتما فردا دیره، امروز بعد مدرسه برو، فردا با سر و وضع مرتب بیا. چشم خانم. دخترم پس ژاکتت کن. الان میپوشم خانم. سریع مراسم شروع میشه. شما تو این ساختمون چی کار دارین؟ برین سر جاتون، سریع. پسر این زن مثل گشتاپا میمونه، خدا نکنه گیر بده، بی خود نیست بهش میگن ببر. برو بابا اینقدر شلوغش نکن. دخترش میشنوه. بشنوه، اونم بیچاره است که دختر این زن است. دختر دیدی؟ اینا باز تو رو نگاه کردن، لابد از مامان ترشم. میگم این کارو نکن، بدتر میکنه. خب چی کار کنه؟ کارش متنفر کردن آدم از منه. ولش کن بابا، بریم سر مراسم، نمره انضباطمونم کم نشه. یکی دیگه از قانونای چرت مامان. تو نرفتی دانشگاه؟ کاری نکن از مامانت حرف بشنوم. مامانی من دانشجوام، بسته به ساعت درسم میرم. اوه خوب شد گفتی، نه ما نمیدونستیم. حالا که سب کن من میدم. برداشتم. خیلی خوب، حالا که میدونی برای چی میپرسی؟ وقتی یکی رو تو خونه میبینی باید راجب رفت و اومد یه چیزی بپرسی، عرفه. تو کی میخوای از اینا دست بکشی آخه؟ خب بابلیس من که هست راحت ترم هست. من حوصله سوسول بازی ندارم دختر خوشگلم. میل خودته. ببین حالا تفره نرو، با اون پسره هنوزم داری حرف میزنی. مامانی به مامان که چیزی نگفتی مگه نه؟ مگه دیوونم؟ البته که نه. خب ترجیح میدادم تو هم نفهمی ولی فهمیدی. مامان بزرگ تو خیلی دست کم گرفتی ها. فکر کردین تا جلوی مجتمع بیاد اونجا وایسته من نمیفهمم؟ نه بابا، باید به جای سولماز اسمتو میذاشتن مارمولک مامان خانم. من از اسمم راضیم عزیزم. نگاش کن عده هاشو. عشقم. آخ جوونی، یادت بخیر. باشه همین الان میام. مامانی جونم، فاطمه منو میرسونه دانشگاه، من رفتم. ببین بهتره زودتر ما رو با اون بچه آشنا کنی. باشه. شاید یه روز. امروز؟ خیلی خوب. شاید. بعد دلتنگت بوده. منم دلم تنگ شده بود. وقت داری قبل دانشگاه یه قهوه بخوری؟ من وقت دارم اما دیر میرسی سر کار، بابات عصبانی نشه. نه داداش به جای من هست. برنامه چیه؟ ببین اینطوری نمیشه ادامه دادا. باز پیدا کنیم کار که چیه اینجا جمع شدین؟ برین بیرون ببینم. خانم صورت دوستمون زخمی شده بود. ازت پرسیدم چی شده؟ برین سر کلاس، سری همه برین سر کلاس زود. حالت خوبه امره؟ خوبم خانم. موی خانم موضوع چیه؟ بخیه لازم داره آذرخش خانم. موقت هم پانسمان کردم، به خانوادش هم خبر دادیم، خواستن خودشون ببرنش بیمارستان. باشه خودم باهاشون تماس میگیرم. امره خلاصه وار بگو چه اتفاقی افتاد. خانم این متخان فکر میکنه مافیاست، مریضه. من پرسیدم چه اتفاقی افتاد. خانم از فوتبال حرف میزدیم، عصبی شدیم، بحث میکردیم، بعدش هم منو زد.
اولین برخورد فیزیکی از کی بود؟ از متخان خانم. همه شاهدن. حتی چی منم اونجا بود. از اونم میتونید بپرسید. امیدوارم بهتر بشی. لطفاً بعد از بیمارستان از حالت خبردارم بکن باشه. چشم خانم. مامان بزرگم سراغتو میگیره. که اینطور؟ پس میخواد دامادشو ببینه. آره خب. مامان بزرگم خیلی با محبته. انگار بیشتر از مادرت به اون وابسته ای. آره، مامان به خاطر شغلش کمی جدیه. و از منم هنوز خبر نداره. نه، هنوز بهش نگفتم. فهمیدم. باشه، همینطوری پرسیدم. مادرت با دوست پسر داشتنت مخالفت میکنه؟ نه بابا، به هیچ وجه. مادرم مدرنه. خب چرا قایم کردی؟ قایم کردن که نه، اما شروع میکنه به نصیحت کردن. گیر میده که تو دانشگاهت کوتاهی نکن. نگرانم میشه یعنی. باشه، قربونت برم. هر طور خودت سلام میدونی. نمیخوام تو کارت دخالت کنم. تو هیچ وقت همچین کاری نمی کنی عزیز دلم. تو حالت خوبه؟ خوبم. حالت هوا گرفتم. شاید به خاطر شیره. نمیدونم، یه هویی شد. میخوای پاشو بریم بیمارستان ها؟ نه بابا، شلوغش نکن تا. تو چه شدی ها؟ خب 12 گفتن کارم داری مامان. چیمن جون چند بار بهت گفتم اینجا نباید به هم بگی مامان. ول نمیکنه. خب مامانم چی بگم خاله؟ میتونی مثل بقیه دانش آموزا صدام کنی، مثلا خانم مدیر. اگه کسی بشنوه فکر میکنه تو رو از بقیه جدا میکنم. 100 دفعه بهت اینو گفتم. نگران نباش، تو واسه ما از بقیه هم جدی تری. منظورت چیه؟ اومدم خانم، با من کار داشتین؟ میخواستم دعوای امره و مته رو ازت بشنوم. فقط تو دیدی. امره که اینطور میگه. هیچی، چرت و پرتای مسخره پسرونه. هر کدوم طرفدار متعصب یه تیم بودن و با هم دعواشون شد. 2 تا احمق. دخترم ازت آنالیز اجتماعی نخواستم. جریانو بگو. اول کی شروع کرد؟ مته خان. غیر اون کی میخواد باشه؟ این پسر مشکل داره، با همه یه جوری لجه. همه میدونیم. اول بگو مگو کردن، بعد مته خان امره رو زد. همین. و کسی هم غیر از تو ندی داره؟ نه فکر نمی کنم، چون دوره برمون سر دعوا شلوغ شد. میدونی که اینجا همه عاشق ماجرا و درگیری‌ان. باشه فهمیدم. ممنونم. باشه استاد. اگه بعد از مدرسه کاری ندارین با هم یه سر خرید بریم. باید واسه تولد ایدیل هدیه بگیرم. باشه میریم دخترم. ممنونم خانم. ببخشید به زحمت میافتیم. خیلی ممنونم. مزاحم کارتون نشم. خسته نباشید. خیلی خوب. لطفاً شماره اولیای متخان اونالو پیدا کن و از کن به اتاقم. دوبله شده دار استدیو جری. تو عزیزم چقدر استفراغ کردی؟ استفراغ؟ با مزه بود فاتح. مگه چیه استفراغ دیگه؟ استفراغ بالا آوردم دیگه. در ضمن پیش میاد فاتح، لازم نیست اینقدر شلوغش کنی. ایلا بود چیزی به معده‌ام برخورده. ای که اینطور. خوشگل خانم دوست نداره نازشو بکشیم. ببخشید عزیزم، یادم نبود دختره یه مدیری یا به مادرت رفتی. عزیزم تو دلخور شدی؟ من منظورم این نبود، ببخشید. دیدم اونطوری نگران شدی، برام خنده دار بود. نه عزیزم دلخور نشدم. حالت خوبه؟ اینو بگو. آره من حالم خوبه. معده‌م آروم نیست، حتما یه چیزی بهش برخورده. خیلی خوب، امروز دانشگاه نرو. برسونمت خونه. استراحت کن. نمیشه، من باید 100% برم دانشگاه. درسای خیلی مهمی دارم. پس وای میستم تا کلاست تمام شه. حتما فاتح جون، اگه میخوای با من سر کلاس هم بیا ها.
عشق من چیز مهمی نیست، همش یه ذره سردیم کرده همین. تو هم برو سر کارت باشه، حرف نشنوی. باشه، اما هر چی شد سری زنگ میزنی ها. باشه؟ باشه، قول بده. قول میدم. باشه، بیا بریم. بریم. مراقب باش. باشه. رنگت پریده. بله. روزتون خوش جناب. من مدیر دبیرستان میلنیوم هستم. آذرش ارسلان. سلام آذرخش خانم، بفرمایید. باید راجع به پسرتون متی خان سریع ملاقات با شما داشته باشم. اگه امروز بتونین بیان اینجا خیلی ممنون میشم. راستش امروز زمان ندارم. موردی داری یه وقت دیگه بیام؟ نمیشه. وقتی پدر یه بچه هستین و مدیر مدرسش باهاتون تماس میگیره و میگه مورد اضطراریه، به نظرم باید حتما تشریف بیارید. سرکار خانم، نمیگم که نمیام، فقط دارم سعی میکنم عرض کنم امروز زمان خالی ندارم. منم همینطور دارم سعی میکنم بهتون بفهمونم پسرتون به خاطر رفتار ناهنجارش به بخش انضباطی فرستاده میشه و به احتمال زیاد مدتی حق حضور در کلاس ها رو نخواهد داشت. پسرتون امروز با یکی از دانش آموزا درگیری فیزیکی داشته و بچه الان توی بیمارستانه. پس لطفاً تشریف بیارید. باشه خانم، سعی خودمو میکنم. متشکرم. هم به بچه هاشون توجه ندارن، هم گله میکنن که بچه من چرا این کارو کرده. از دست تو چی کار کنم پسرم؟ خدا میدونه باز با کی چی کار کردی. دو خوبی؟ حالت تهوع دارم، فکر کنم مسموم شدم. دخترم دوستت چشه؟ دعا خوبه؟ استاد حالش خوب نیست، میتونم برم پیشش؟ برو دخترم. تو بیا امضا رو بزن، من ادامه‌شو انجام میدم. باشه؟ خیلی خوب. از اون سمت خبر خوب داری؟ نه رفیق، زن طلاق نمیخواد. ما 2 سال خونه ها رو جدا کردیم. طلاق نمیخواد چیه؟ متاسفانه کافی نیست. بابا چرا صحبت کردی؟ هرچی میخواد بدیم زودتر تموم شه بره. تو رو میخواد. مشکل اینه. سعیمو میکنم اما ظاهرا طولش میده. جان، تو کل زندگیمون بهش صادق بودم. سعی کردم برای پسرم همیشه پدر خوبی باشم. برای اونا هر کار میتونستم کردم. میدونم. تو اوج جوانی مجبورم کردن با زنی که نمیخوام ازدواج کنم. خوش نیستم. اینطوری به خاطر یه دونه اشتباه مجبورم تا آخر عمرم این عذابو تحمل کنم. آره تموم نمیشه. از من میشنوی؟ بشینین و رو را صحبت کنین. فکر میکنی صحبت نکردم؟ خوبه که خودتم شاهدی جان. چند بار سعی کردم، نشستم پیشش حرف زدم، به زبون خوش بهش گفتم ما خوشبخت نیستیم، به جایی نمیرسیم، بذار تمومش کنیم، اما نمیفهمه. تو لجبازی تا نداره. باشه، فوراً ناامید نشیم، راهشو پیدا میکنم. نگران نباش. بگذاریم، باید زودتر برم مدرسه مته. فردا ادامه میدیم. باشه. فعلا خداحافظ. در تماسیم. خیلی خوب. خب مته خان، دوستت امره الان بیمارستانی که ابروش بخیه بخوره. مسلما خانواده‌اش مضطرب و عصبیه. خانم بهم خیلی گیر داد، دووم نیاوردم زدم. هر کی جای من بود همون کارو میکرد. نه خیر مته خان، همون کارو نمیکرد. برای اینکه این کارو نکنین خانواده‌هاتون تو این مدارس ثبت نامتون میکنن با امید اینکه خوب و سالم پرورش داده بشین. بماند که اینجا با پرستیژ ترین کالج شهره و اینم بدونین که توی این مدرسه به این بزرگی دانش آموزایی مثل تو خیلی کمه. اونا نازنازی هم به من چه؟
پس به نظرت برای جسور بودن و دفاع از حقت باید خشن باشی و دعوا کنی؟ خانوم ببخشید ولی وقتی یکی وای میسه تو روم بهم توهین میکنه کتک داره. بهش اخطار دادم، گفتم ببین میزنم تا پرو بهم خندید. بعدش هم خب من زدمش. مته خان اینجا میدون جنگ نیست، بس دیگه. وقتی تو مشکلی داری لفظاً بحث میکنی، حرف میزنی، خشونت راهش نیست. ولیت بابات بوده. یکم دیگه میاد اینجا و راجع به مجازاتت حرف میزنیم. اگه درس عبرت نشه مته خان، از بابات میخوام مدرسه رو عوض کنه و به مدارس دیگم اطلاع میدم که به خاطر درگیری اخراج شدی. اینم یعنی چی؟ یعنی توی این شهر از طرف هیچ مدرسه خوبی قبول نمیشی. مفهومه؟ مفهومه خانم. امیدوارم. حالا میتونی بری. برو دفاعیت رو بنویس و بده به دستیارم. البته اگه داری. دعا خوبی؟ حالت خوبه؟ آره. دختر یهو چت شد آخه. نمیدونم، صبحم اینطوری شد، سرم گیج میره. ای بابا. کمک خبر کنی. دعا. سلام، خسته نباشی. ممنون. چه کمکی ازم ساخته؟ با خانم مدیر قرار دارم. پدر مته خان اونالم. بله. آها، منم با خودم میگفتم بابام کجاست. پسرم چه خبرته؟ از الان بگم من بی تقصیرم بابا. اگه بی تقصیری من چرا اینجام پسرم؟ با دوستت دعوا کردی، پسرم زخمیش کردی، اینم که از سر و وضعت این چه ریختی آخه ها؟ حقش بود بابا، چیکار کنم؟ به من چه؟ حقش بود چیه؟ پسرم اعصابمو خورد نکن. ممکنه به خاطر این اشتباه تعلیق بشی. چرا همچین کاری میکنی؟ تو همچین بچه نبودی، چرا این کارو کردی؟ بابا تو کی میخوای حرف منو باور کنی؟ یکی میاد بهت زنگ میزنه میگه مته خطاکاره، تو هم زود باور میکنی. یه بار بابا، یه بارم وقتی بهت زنگ میزنن بگو پسرم همچین کاری نمیکنه. منم میخوام بگم اما میکنی پسرم، میکنی. زنی که روانی کلا از من متنفره. میری اونم خوب پرت میکنه. برو. مته خان داد نزن، بس تو مدرسیم، یکم آرامشتو حفظ کن. به جهنم. کجا؟ اظهاریه میدم. مدرسه که نیست، کلانتریه. بفرمایین از این طرف آقا. دومین در سمت راست. سلام. سلام. عامر اونال، پدر مته خان. آذرخش ارسلان. بفرمایید. اول اینکه خوش اومدید آقا عامر و اینکه یکم پیش با مته خانم صحبت کردم. پسرتون به جای پشیمونی و عذاب وجدان فکر میکنه دوستش مستحق این مشت بوده. راستش این بی‌تفاوتی مته خان منو یکم نگران میکنه. اولین بار تو مدرسه بچه ها بحث میکنن؟ البته این یه بحث نیست، این علنا اعمال خشونت فیزیکی و زورگوییه. منم میدونم چی هست، نگران نباشین. کار پسرمو تایید نمی کنم، اما فکرم نمی کنم این دعوا اولین دعوای مدرسه باشه. البته متداولم نیست، اما بله اولین بار نیست.
اما توی این مدرسه امنیت بچه‌ها اولویت اول آقا عامر. یعنی اگه یه دانش آموز به دانش آموز دیگه صدمه بزنه تاوانشو با مجازات پس میده. بماند که ممکنه خانواده هم ازتون شکایت بکنه. اسمتون آذرخش بود نه؟ بله. آذرخش خانم، ما هم جوان بودیم. تو اون سن ما هم وارد یه سری درگیری ها می شدیم، دعوا می کردیم. اما تو این مواقع دخیل کردن خانواده ها از من میشنوین عاقلانه نیست. اونم به این شکل روبروی یه پدر نشستن و ازش زهر چشم گرفتن اصلا عاقلانه زهر چشم گرفتن؟ آقا عامر، من دارم میگم چه اتفاقی ممکنه بیفته. وظیفه منه که این اطلاعاتو بهتون بدم. اندازه کافی اطلاع رسانی کردین. اگه طرف مقابل ازمون شکایت کرد ما هم پاسخگو میشیم. نگران نباشین، خیالتون راحت. لطفاً بگین مجازات متخان چیه؟ دوبله شده به بخش انضباطی منتقل شد. به احتمال زیاد تعلیق خواهد شد. اگه یه بار دیگه همچین ماجرایی تکرار شه نمیشه. اگه پسرم خطایی کرده به این معنا نیست که قراره تکرار اگه بشه. مطمئنین که مشکلی نیست. مطمئنم. در ضمن توصیه میکنم به جای اینکه فقط دنبال مجازات بچه‌ها باشین گاهی هم سعی کنین بهشون اعتماد کنین. روحیشون اینطوری یکم بهتر میشه. آقا عامر، من متوجه نمیشم چرا اینقدر با خشونت صحبت میکنی. در عین حال اینجا موضوع من نیستم، پسرتونه. بهتر فراموش نکنی. منم میگم پیش داوری یه خصلت منفیه، فراموش نکنی. این بچه‌ها جوونن، میتونن یه سری خطاها مرتکب بشن. به جای اینکه اینطوری با بخش انضباطی و تهدید بترسونینشون، یکم حمایتشون کنین. اینطوری نتیجه بهتری میگیرین. آقا عامر، اینجا مهد کودک نیست. متخانم بچه نیست. باید بدون هر کاری عاقبتی داره، به خصوص توی این مدرسه. در غیر این صورت نمیتونه دانش آموز ما باشه. شایدم نباید باشه. مرتیکه رو باش. انگار اینجا طویله است. بی تربیت. چیزی هم نخوردم که بخوام مسموم بشم. اما فشارت هم پایین بود. به نظرم بد نیست یه آزمایش بدی. یعنی لازمه؟ تابه واسه احتیاط. فکر نمی کنم چیز خیلی مهمی باشه، اما باشه، بهتر احتیاط کنیم. با این حال نرو سر کلاس. برات گواهی می نویسم. حالت خوبه؟ خوبم. خب دکتر چی گفت آزمایش بده دیگه. به فاتح زنگ بزنم فردا صبح بریم. اصلا از بیمارستان رفتن خوشم نمیاد. دعا ببینم نکنه حامله باشی دختر. انقدر پرت و پلا نگو لطفا. خب چی کار کنم؟ یعنی استفراغ، سرگیجه، گیجی؟ خدا نکنه این مزخرفات چیه داری میگی تو آخه؟ یادت نره که این گزینه هم وجود داره. نه فکرای ناجور نکنیم. شاید هم تو مغزم یه چیزی بشه. خاک تو سرت، خدا نکنه زهره ترک شدم. من به فاتح زنگ میزنم. متخان چه جور بچه‌ایه؟ تو چقدر میشناسیش؟ خب گفتم دیگه مشکل داره. تو مدرسه دوستای نزدیکش کیان؟ چون معمولا تنها میبینمش. راستش با کسی زیاد صمیمی نمیشه، گوشه‌گیره. مشکل داره. البته قبلا اینطوری نبود، تازه عوض شده. شاید هم مشکل خانوادگی داره. مامان جون بعد عمری با هم اومدیم بیرون، حداقل اینجا از مدرسه و بچه حرف نزنیم. خیلی خوب دخترم. وای اونجا رو ببینیم. خوش اومدین، بفرمایید. مامان این خوبه؟ فکر میکردم برای دوستت کادو میگیری. باشه. تصمیم گرفتی دنبال چی هستی؟ بی هدف نچرخیم. اینم باید با برنامه ریزی باشه. همینطوره دخترم. وقت تلاس عزیزم. بگو دنبال چی میگردیم؟ نمیدونم، مثلا پیراهن. شایدم کنارش یکی. کنارشم کیف دیگه. مزخرف نگو. توی همچین سنی همچین کادوی گرونی نمیگیرن. مامان جون من دخترتم، تو مدرسه واسه خودت اگه ملاک کسی شدنت خرج کردنه نمیتونه دخترم باشی. مامان. دخترم اعصابمو خورد نکن. روال خرج کردن ما مشخصه. از یه مبلغی بالاتر نمیریم. همین که گفتم. ساعت میشه فرمانده. بریم دخترم.
این چطوره؟ این نمیشه بزرگه. این چی؟ آخ ببخشید. هر جا میری از اینا هست. مامان یواشتر میشنون. تو چی گفتی؟ بله. شما با من بودین؟ بله با تو بودم. تو به ما طعنه زدی؟ چرا شخصی برداشت میکنین؟ جایی هستین که نباید باشین؟ مامان چی داری میگی؟ من یه لحظه دخترم. تو چی میگی ها؟ چی میگی؟ آفرین درست برخوردی که انتظارشو داشتم. شما همینین. بی تربیت، دشمن آزادی. بهتر از دشمن فرهنگ بودن همچین آزادی نخواستین. مامان بس دیگه. ازت شکایت میکنم، تو بهم توهین کردی. خانوما چه خبره؟ این خانم سر ما داد میزنه، نشنیدین؟ اینا رو راه میدین اینجور جاها، پرستیژتون رو خراب میکنین. دخترم فاشیست. سرکار خانم لطفاً یکم آروم باشین. مامان همه نگامو میکنن، تو رو خدا بریم. دخترم ما چرا بریم؟ اون بره، اون داد زد. در ضمن اینا مناسب ورود به اجتماع نیستن. مامان ببین همه به ما نگاه میکنن، تو رو خدا بیا بریم، خواهش میکنم. خدا بزنه به کمرتون. مامان تو چرا اینجوری؟ دخترم خودت چرا اینطوری؟ تو همچین شرایطی باید حقو به من میدادی. همین مونده. بهشون طعنه زدی، عصبانی هم که شدن توهین نکردم. من معلمم. اگه با شنیدن حقیقت بهش برمیخوره معنیش این نیست که توهین کردم. مامان تو نژاد پرستی؟ دخترم چه ربطی به نژاد پرستی داره؟ گفتم هر جا میری از اینا هست. خب حقیقت غیر از اینه؟ خب اونم میدونست که دیوونه شد. چی کار داری که سرشو پوشونده؟ خب باورشه پوشیده دیگه. اینا یه مش عقده‌این که با ظاهرشون دنبال جلب توجهن. من با این مخالفم دخترم. ولش کن. چی میخوای بگیری؟ تصمیم گرفتی یا نه؟ بریم خونه، بعدم میام خودم میگیرم. از این رفتار تو هم دیگه خسته شدم دخترم. چه اشتباهی کردم بهت گفتم؟ دعا لازمه. دکترم گفته باید معاینه بشی. خب خودم می اومدم دیگه. تازه مگه لازم نبود واسه این آزمایشان ناشتا می اومد؟ عزیزم برای اونا صبح دوباره میایم، نگران نباش. خیلی خوب باشه. گزارش کارت اعتباری واسه مامانم میره، کلی حرف بارم میکنه، هرچی هم بگم باور نمیکنه. دعا عزیزم کارت اعتباری چیه؟ من اینجا، من حساب میکنم. فاتح حرفش نه خیلی اعتراض وارد نیست. خیلی خوب باشه، خیلی ممنونم ازت. دو کوکماس؟ منم. بفرمایید ازتون خون بگیرم، اما برای یه سری تستا باید ناشتا تشریف بیارین. بله برای اونا صبح دوباره میایم. اینجا تست بارداری ننوشته، اما اگه میخواین بنویسیم چون علائمتون با علائم بارداری یکیه. نه نیازی نیست، ممنون. خیلی خوب بفرمایین بریم. ببینم، نکنه حامله باشی دختر؟ چیزه تست بارداری، اونم چک کنن باشه؟ بله حتما اونم اضافه میکنیم به لیستتون. تازه ازدواج کردی؟ خب تموم شد. خیلی ممنون. اتو تموم شد. غذا هم حاضره. باشه سویلای جان ممنون. مامان امروز چطور بود؟ روماتیسمش که باز ات نکرد؟ نه آذرخش خانوم، درداش وقتی شما رو میبینه شروع میشه، وگرنه خدا رو شکر خیلی خوبه. بله میدونم، نازش برای منه. همینطوره. الانم با دخترت رفته تو اتاق پچ پچ میکنه. حتما غیبت منو میکنن. 100%. خب دیگه من رفتم، صبح زود برمیگردم. باشه سویلای جان، دستت درد خواهش نکنه. میکنم.
مامانی الانم بهشون تیکه انداخت. شکی ندارم دخترم، باباتم همینطوری پرون. میخوای تو هم دعوا کنه؟ غیر از اینه، بیچاره از دیسیپلینش، از قانونای خشکش، از گردن کلفتیش خسته شد در رفت. بابا تو یه زنی، یکم ناز و اشوه بیا. مثل خاله. نه خالت هم زیادی سر به حواس، اسمشو نیار. خلاصه این که 2 دختر دارم، هر کدوم از یه وره بوم افتادن. اصلا عادی نیستم. خیلی دلم میخواست مامان مثل خاله باشه. غیبت کردن رو ول کنین، بیاین شام، سرد شد. زود باشین دخترم، دستاتو بشور. تازه با یونیفرم مدرسه نیایی سر آذرخش، مهماتو کجا انبار کردی؟ اینم بگو دیگه. دست دیگه منتظرم نذارین، بیاین ساعت شام تو این خونه حتی شام هم ساعت داره. عزیزم خوش اومدی. ممنونم. خوبی؟ آره خوبم، چیزی نیست. یکم گرفته ای؟ تو دانشگاه چیزی شده؟ کلاس ها یکم طولانی شدن، فکر کنم خستم. خیلی خوب، برو دست و صورتتو بشور، بیا ساعت شامه. باشه مامان، الان میام. باشه منتظرم. دوبله شده در استودیو جیم. هنوز هیچی نگفتی؟ چرا زدی تو صورت دوستت؟ اتفاق بدتر میافتاد چی؟ مثل کور شدن چشمش. متخان اعصابمو خورد نکن. با حرصم از تو رفتم با مدیریت دعوا کردم. چرا مرا درگیر اینجور چیزا میکنی؟ مگه مریضی پسرم؟ لااقل عذرخواهی میکردی، همینم نکردی. چی کار کردم که عذرخواهی لازمه؟ چی کار کردی؟ متخان ممکنه اخراج بشی، حواست هست پسرم؟ مثلا برات خیلی مهمه بابا. اینقدر فیلم یه پدر دلسوزو بازی نکن. مامان که فکر و ذکرش فقط تویی. بابا یه دفعه، فقط یه دفعه زنگ زد بپرسه پسرم حالت چطوره. همش بابات کجاست، چی کار میکنه، سراغمو میگیره. چرت و پرت. تو اصلا تو آینه نگاه کردی؟ آخرین بار کی بهم گفتی دوستم داری بابا؟ هیچ وقت نگفتی. فقط دعوا میکنی. عزیزم تو چت شده؟ دعا مادر بزرگت یه سوال پرسید. ببخشید حواسم نبود. کشتیات غرق شده دخترم. نه مامانی جونه، امروز درسا یکم سنگین بودن، خسته شدم، یکمی هم بیحالم، فقط همین. باید برات یکم ویتامین بگیرم. چون یه روز خسته شده به بچه ویتامین میدی؟ بهترین ویتامین میوه و سبزیه. خیلی خوب. ببین بذار ماجرای امروز رو برات تعریف کنم حالت جا بیاد. مامان امروز تو فروشگاه با یه زن دعوا کرد و زنم صداشو گذاشت رو سرش. یعنی چی مامان؟ دعوا نکردم، یه امول بیادب برای خودش داد و بیداد کرد، همین. حالا فهمیدی چرا داد زده؟ مامان جون باورم نمیشه تو روی طرف بهش گفتی امول؟ البته که اینو نگفتم. نگفتم این موقع کسی زنگ نمیزنه دخترا؟ بابا زنگ میزنه. بعد از شام بهش زنگ بزن. مامان جون شاید چیز مهمی باشه. مگه آخرین شاممونه؟ بردار دخترم بردار. الو بابا جون. مامان تو چرا دخالت میکنی؟ رو حرف من حرف نزن، حرف آخر رو من میزنم. همین کارایی تو باعث شده دیسیپلین من کم رنگ بشه و این دختر اینطوری آسیشه. منظورت دیسیپلین بی‌موردته؟ به چشم تو بی‌مورده. این خونه قانونایی داره و همه باید رعایت کنن. باباشون میدونه نباید این موقع زنگ بزنه. عمدن زنگ زد که اعصاب منو خورد کنه. بله میدونه. جوری از قانونای تو جونزار شد که از شهر گذاشت رفت. ساکن بادروم شد. مامان خواهش میکنم لطفاً. ارائه شده توسط وبسایت مووی باس. دعا بابا میخواد با تو هم حرف بزنه. باشه الان میام.
چرا اینطوری زیرکی تلفنی حرف یکم میزنن؟ دیگه میفهمیم. البته به من مربوط نمیشه. فهمیدم بابا. خب چی بگم؟ خب مبارک باشه. نه دلخور نشدم، اما تعجب کردم. خب بگذاریم. مهم رضایت توه. وقتی اومدی حرف میزنیم. فعلا خداحافظ. بای بای. دعا بیچاره شدیم. دهنمونه. چرا نگو چی من، به ما چه ربطی داره آخه؟ حالت خوبه؟ به مامان چی بگی؟ چی من 5 سال مامان و بابا جدا شدن، از جدایشون 5 سال گذشته. خب طبیعیه کسی تو زندگی بابا بیاد. بله طبیعیه، اما ازدواجش طبیعی نیست. آره خب منم یکم تعجب کردم، اما زندگی خودشه، خودش میدونه. خب من فکر نمی کنم مامانم حرفی بزنه. بله اما کلافگیش ما رو بیچاره میکنه. چرا نگو، کلی گذشته. آره تو واقعا نمیبینی مامان از وقتی بابا رفته مثل ربات شده، به زور میخنده. چه خبر شده؟ چرا موندین تو اتاق؟ چی شده؟ چیزی شده؟ نکنه باباتون مریضه؟ نه مریض نه مامانی. چیه؟ مامانی بابا ازدواج میکنه. چی داری میگی؟ آره میگه دوستش دارم، باهاش خوشم، میخوام ازدواج کنم. یه دختر 30 ساله. بفرما. مرغ از قفس پرید، رفت یه دختر جوان گرفت. اینم بشینه اینجا با دانش آموزاش و قانوناش پیر بشه. چی دارین میگین شماها؟ مامانم اهمیت نمیده. بله وقتی شنید شاید تعجب کنه، اما فکر نمی کنم زیاد ناراحت بشه. دخترم وقتی اسم پدرتون میاد نگاه مادرتون عوض میشه. من دخترمو میشناسم. اگه اون خونم بالا بیاره میگه شربت زغالخته است. به نظرم یه مدت چیزی نمیشه. اینطوری هم اگه نگیم اون وقت چون نگفتیم دعوامون درست. دیگه احتراما از بین رفته. میگم سر شام باید همه سر میز باشن. بعدش چی؟ همه پخش و پلا میشن. نه آداب، نه حرمت، هیچی. چه روز گندیه امروز، همینطوری پشت سر هم. چی شده؟ تو خوبی؟ آره واقعا چه خبره؟ هیچی خبری نیست. خب دیگه بریم، مامان هرچی منتظر بمونه عصبی تر میشه. آره بریم. آره. کجا موندین شما؟ اینا پدرشون زنگ زده. مامان تو کجا رفتی؟ نگران بچه ها شدم. به باباتون بگین دیگه ساعت شام زنگ نزنه. نه ترس، دیگه زنگ نمیزنه. یعنی چی؟ دخترها چه خبره؟ مامان بابام تصمیم گرفته ازدواج کنه. مبارکش باشه. هفته بعد دوست دخترشو با ما آشنا میکنه. عالیه. دخترم تو خوبی؟ البته که خوبم مامان. چرا باید بد باشن؟ تازه به من مربوط نمیشه. خوشبخت باشن. شیمان تو میدونی چجوری از اینستا دوستاتو بیاری بیرون؟ مامانی خانوم تو واسه پاک کردن یکی از لیستت حتما باید باهاش قهر کرده باشی. مگه بچه‌ای که قهر میکنی؟ آره مامانی واسه کی تاخچه بالا میذاری؟ چی دارین میگین؟ دارم مرده ها رو پاک میکنم. واقعا اگه چیه؟ چند ساله که دیگه رفتن اون دنیا. خدا رحمتشون کنه، اما همش عکسشون میاد جلوی چشم. به جای خوش تیپا مجبورم عکس این پیرزنا رو نگاه کنم. آی مامانی زشت، این حرفا چیه؟ معلوم شد مامان به کی رفته که اینقدر احساساتیه به تو رفته. تازه آدم به خاطر خاطراتش دوستاشو پاک نمیکنه. خاطره چیه؟ از اولش هم دوستشون نداشتم. من میرم پیش فاطمه. مسیج داده. باشه
خوش بگذره. با ما درد دل نمیکنه، میره واسه یه همسایه حرف میزنه. کاش لااقل یه بر و روی داشت بیریخت. مامانی از مامان عصبانی میشه اما خودت هم مثل اونی زشته. من پیرم، اشتباه من عادیه، پیرم. من میرم تو اتاقم. رفت با دوست پسرش تلفنی حرف بزنه. چیزی هست تو نفهمی؟ هیچی. یه لحظه اینجا رو بلد نیستم، بیا یادم بده. بیا مامانی دارم سریال میبینم، الان نمیتونم. بی وفا. خب برخورد بچه ها چطور بود؟ فکر کنم زیاد براشون اهمیتی نداشت. نمیدونم، شایدم به من بروز ندادن، نمیدونم. چی من که تو سن بلوغه دنبال فرصتی با هم بحث بکنه. خب اما خدا رو شکر دعا حواسش جمعه، زندگیش، دانشگاهش، درساش. آذرخش به نظرم اینم زیاد عادی نیستا. چی عادی نیست عزیزم؟ قراره چی کار کنه؟ بره دیسکو و شامپاین سر بکشه؟ ببین چه مثالی میزنه تو رو خدا، من اینو گفتم. به چشم من که مثال عجیبی نیست. همین خالشون هست جلوی چشمشونه. نه جونم، دخترای تو پاک ایدئالیستن. اگه همه زنها ایدئالیست بودن مملکت رو نجات میدادن. حتی نمیخوام به پیشرفت نکردن بچه هم فکر کنم. اجازه نمیدم وای 2 بچه بیارن کار حرفشون رو ول کنن و چشمشون به دست مرده باشه. اصلا محاله. چه بدبختیه. دخترامو خودم بزرگ کردم. وقتی که دعا گفت میخوام دکتر شم خودمم پا به پاش درس خوندم. آره من همه اینا رو میدونم. فداکاریای تو رو نمیشه انکار کرد. اما دارم میگم دعا 20 سالشه. 20 سالشه. یه دوست پسر داشته باشه، بره بگرده، یه گردشی کنه، بره تو جامعه، مگه بده؟ داشته باشه. خب باشه، مگه من مخالفم؟ اما اولویتش زندگیشه، کار و حرفشه. بعد بره تو اجتماع، بعد درسش هر کار میخواد بکنه. چی منم مثل خواهرش قشنگ بورسیه قبول شه دیگه، اون موقع خیالم راحت میشه. به خدا امیدوارم. امیدوارم.